سلام. من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. من رو ببخشید اگر این هفته خیلی سر حال نیستم. چند روزه یه بغض گلومو گرفته که نمیتونم پنهونش کنم. به هر حال طی چند روز گذشته اتفاق تلخی افتاده که هر انسان آزاده و وطن دوستی رو ناراحت میکنه. اتفاقی تلخ و ناگوار. من این روزا واقعا فارغ از همه اختلاف نظرها میگم، چون فرقی نمیکنه که شما طرفدار کجا هستید، فرقی نمیکنه از کی خوشتون میاد یا از کی بدتون میاد. این اتفاق واقعا شوکه کننده بود و من مطمئنم که خیلی از شما هم مثل من دقیقاً همین حسو دارید و با وجود اینکه چند روز از این خبر غم انگیز گذشته هنوز غم و تلخیش همراهتونه. تیم ملی فوتسال ایران در مرحله 1/8 نهایی جام جهانی 2024 ازبکستان با نتیجه 4-3 از مراکش شکست خورد و از دور رقابت‌ها حذف شد. واقعا آدم هرسش میگیره دیگه وقتی میبینه تیم به اون خوبی رو دادن دست یه مربی اسکل که همه یه دغدغش برنج نخوردنه. واقعا خبر ناراحت کننده بود حذف زود هنگامشون. چی هان؟ چی فکر کردیم پس؟ چی خبر ناراحت کننده دیگه ای هست که ما نمیدونیم و در جریان نیستیم؟ آها اون قضیه رو میگی. آره اونم ناراحت کننده بود ولی فقط این تیکش. پرسیده بودین آقا ما میخوایم اعزام بشیم لبنان چه کنیم؟ ببینید این شرایط فعلا مهیا نیست که از مرزهای جمهوری اسلامی ایران دوستان بخوان اعزام بشن یا کاری بکنن. واقعا ناراحت شدم. این خیلی خبر بدی بود. چرا آخه؟ چرا شرایطش فراهم نیست؟ لبنان که دیگه مثل غزه منطقه محاصره شده نیست. چطور شیعیان بومی تایلند یه نیمچه تعارف که میزنن 48 ساعته ویزا رو میگیرید و یه پاتایا میشین؟ به جنگ و انتقام که میرسه یهو شرایط رفتن سخت میشه. تیم برنامه نوسان خیلی تلاش کرد که ما بتونیم یه 7-8 تا قسمت بریم لبنان، از اونجا برای شما برنامه نوسان رو اجرا کنیم. هنوز موفق نشدیم این اتفاق بیفته. ای بابا ما طاقت شنیدن این همه خبر ناگوار پشت هم نداریم. لابا 4 روز دیگه میخوایم بگین تیم برنامه 20 و سلام صبح بخیر و ثریا و پاورقی و باقی این چرا میخواستن برن شرایط براشون مهیا نشده. بابا ما دیگه دلمون خوش بود این دفعه دیگه روتون نمیشه به لانگ دیستنس انتقام کفایت کنیم، پا میشیم میریم واقعا شرتون کم میشه. الرحمن الرحیم. عوارضی قم تعداد زیادی از بچهای انقلابی و حزب اللهی داریم میریم سمت فرودگاه امام. خب خیلی خوبه که این سری حداقل فرودگاهو دارید درست میرید. سری پیش که حتی این ریسکو نکردید برید جایی که پرواز خارجی داره، مبادا یهو 1% یکیشون از نزدیکی‌های غزه رد شه. قشنگ رفتین فرودگاه مهرآباد که اگه تو رو در وایسی مجبور شدین سوار هواپیمایی چیزی بشین، دورترین مقصد ممکنه جزیره کیش باشه. حالا بعضیا تو فضای مجازی اسمشو گذاشتن حرکت نمادین که ارزششو کم کنن. نه اینطوری نیست. نه ارزشش که زیاده. اصلا همین که اون وقت شب شما موجودات گشاد تنبل بیکار رو وادار به حرکت و راه رفتن کرده خودش خیلی اتفاق بزرگیه. حالا یه دم بهش بگن نمادین چه اشکال داره؟ مشعل مگه نماد المپیک نیست؟ کبوتر مگه نماد صلح نیست؟ از شما به عنوان نماد حماقت یاد کنن مگه بده؟ داریم تلاش میکنیم، رایزنی میکنیم، چه برای کمک چه برای جنگیدن. البته حالا ما که جانمون قابل نیست. من اینو شناختم، میگم صداش آشناست. این میدونین کیه؟ همون حاج آقا تلمبچی نماد جفتگیری در جهان، پدر کمر خاورمیانه. آقا جلوی اینو بگیرید، این پاش برسه لبنان عقیم نشده باشه 9 ماه دیگه واسه خودش یه ارتش را میندازه ها. اصلا توازن عددی نیروهای نظامی منطقه به هم میریزه. اما گفتم بود ما تصمیم گرفتیم که تو مرکزمون چیزهایی که جبهه مقاومت نیاز داره مثل پتو و مواد غذایی رو جمع‌آوری کنیم. پتو؟ مراسم پاتختی مگه؟ والا با این پولایی که این همه سال ریختید تو حلقوم اینا میشد 40 تا کارخونه نساجی ساخت. بعد هنوز لنگ 4 تا بسته پتو پلنگی هم. پتو متوها رو به نظرم نگه داریم واسه خودتون که 45 سال از زیر اونو دارید مبارزه میکنید. بازی 10-0 باخته رو هیچ وقت با حذف یکی از بازیکن‌های حریف نمیشه برد. بله اینم یه نمونه از اون مبارزه ها.
به هر حال ما انواع بلاگرها رو داریم، بلاگر حوزه اقتصاد، بلاگر حوزه فشن، حتی بلاگر حوزه علمیه. اما یکی جدیدترین نمونهش بود، بلاگر حوزه گندگوزی. این همه راه کوبیدید از قم و جمکران رفتید فرودگاه که توش روزه بخونید و سینه بزنید؟ خب این کارو که توی حسینیه امام خمینی هم میتونستین انجام بدین، واسه چی رفتین فرودگاه امام خمینی؟ رفقا یه نکته رو توجه کنید، اینجا به نیروی انسانی به هیچ وجه نیازی نیست. خب خودت داری میگی دیگه، نیروی انسانی. این عزیزان رو که خیلی نمیشه جزو انسان ها حساب کرد. یعنی شما فکر نکنید میایید اینجا یکی یه کلت یک سلاحی دستتون میده فلان حرکت رو میزدید، نه واقعا. خلاصه که کسی اونجا کلت و سلاح دستتون نمیده. در واقع اصلا دیگه کسی زنده نمونده که بخواد چیزی بده دستتون. کسی مونده باشم دیگه بعد از اون ماجرای پیجرا طفلی چیزی در چنته نداره که بخواد بده دستتون. اینجا شما در بعد به ورودتون مشکلات خودتون باز اضافه میشه به این منطقه که آقا اسکان مشکل داری، تغذیت مشکله، امکانات حمل و نقلت مشکله و اصلا جایی نیست که شما بخوای حرکتی انجام بدید. راست میگه به نظرم. میخواید پاشید برید اونجا مفتی بخورید و بخوابید و این طرف اون طرف برید که چی؟ خب این کارو که 45 ساله دارید توی همین ایران انجام میدید دیگه، تا لبنان رفتن نداره. ما اگر شرایط اقتضا بکند تا خود بیت المقدس ادامه خواهیم داد. اوه الان به نشانه حمایت از مردم مظلوم فلسطین شفیع انداختی؟ خیلی خوبه و البته خیلی جای شوک داره که محور مقاومت هنوز به ریو دو ژانیروی برزیل نرسیده. وگرنه واسه حمایت از اونها لابد می‌خواستی وسط نشست خبری شلوار بکشی پایین لامبادا پات کنی. ما قدرتمندیم که برای از بین بردن رهبر مقاومت 80 تن بمب سنگرشکن میریزن. ما قدرتمندیم. خب وقتی مخفیگاه میسازین تو عمق 80,000 متری زمین جوری که به هسته زمین نزدیکترین تا پوستش، خب معلومه واسه زدنش 80,000 کیلو بمب لازم میشه دیگه. این که دیگه نشونه قدرت زیاد و مقاومت بالای شما نیست، نشون دهنده قدرت زیاد و مقاومت بالای بتونه. آیه حسن روحانی رئیس جمهور وقت توییتی میزنه IR 655 شماره پرواز هواپیمای ایرباس مسافربری ما بود که آمریکایی‌ها تو خلیج فارس سرنگونش کردن. یعنی آقای حسن روحانی قشنگ داره به دولت آمریکا پالس سرنگونی هواپیمای مسافربری رو ارسال میکنه. این مسئله اگر راست باشه واقعا جای تأسف داره. یعنی آدم باید گریه کنه به حال اون مملکتی که همچین آدمی رئیس جمهورش بوده، نه به خاطر اینکه به دشمن کد داده واسه زدن هواپیمای خودی. نه گریه داره که چه ابله کل امورات کشور دستش بوده که واسه دادن کد جاسوسی برمی‌داره رو صفحه رسمی خودش توییت میزنه. خب بیشور برمی‌داشتی همینو تو دایرکت میگفتی به ترامپ که کسی هم مچتو نگیره دیگه. اینها بخش از مهمیاتشون رو یعنی به عنوان مهره‌های اجرایی، عملیاتی و حتی اطلاعاتی از اجنه همیشه در طول تاریخ اینا استفاده کردن. حاجی نصف اینایی که دور و بر شما رو قربون صدقتون میرن و اگه $10 بهشون بیشتر بدی آدرس خونه ننه‌شون هم لو میدن. به خدا نیازی به احضار روح و تسخیر جن نیست. اصلا اون سوراخ سنبه‌های زیرزمینی که شما توش سنگر و تونل و پناهگاه حرف کردین و عقل جن هم بهشون نمیرسه کجا. واسه درآوردن اطلاعات اونا یکی باید بتونه با سوسکا و موشای فاضلاب مستقیم صحبت کنه. به نظرم به جای جنای اینور اونور دنبال نفوذیای تخم جن خودتون بگردید. اکثر بیماری روحی و روانی مشکلش ریشش جن، از دو قطبی گرفته، اسکیزوفرنی گرفته. البته به جز جن مشکلات روحی روانی مردم ریشه های دیگه ای هم داره که ریشه همه اون ریشه ها برمیگرده به ریش شما آخونده. به هر حال هر آدم سالم این همه سال در معرض جفنگیات شما قرار بگیره طبیعیه که روح و روانش به فنا بره. در جایی که باعث میشه که جن به ما رخنه بکنه، جایی که شخصی که تازه زایمان کرده تنها بمونه. افسردگی بعد از زایمان. من میگم علتش همینه. من به هیچ وجه قصدی ندارم که در مورد بیماری‌های مربوط به زنان صحبت کنم چون در تخصصم نیست. ولی این رو مطمئنم که اگه یه خانومی زایمان کنه و 1% احتمال بده بچهش ممکنه در آینده که بزرگ شد بیاد جلوی دوربین همچین چرندیاتی رو بگه، افسردگی پس از زایمان اگه نگیره ولی شرمندگی پس از زایمان قطعیه. به شدت با ما بدن. حوصله ما بنی آدم ها ندارن.
والا مایی هم که خودمون جزو بنی آدم محسوب میشه مسئله دریوریای شما رو نداریم دیگه. اجنه که بحثشون جداست. خون رو خیلی دوست دارن، کثافت رو دوست دارن، فحش رو دوست دارن. واقعا؟ آخه من یه ویدیویی چند روز پیش دیدم که فکر کردم اشتباه لفظیه. نگو نه، علاقه قلبی بوده. مردم با واقعا یعنی اتحاد پیدا کنن بتن تقاطی خون کثافت بگیرن. ماشاءالله واقعا شما دیگه از دشمن انتقام کلامی هم که میخواین بگیرین دچار خطای انسانی و خودزنی میشین. سر جدتون فکر انتقام موشکی و حمله نظامی به سرتون نزنه. بچسبید به همون احضار روح و جنگیری. سگ از علائم نگه داشتن جن. الان یعنی ماکسیمیلیانوس و رفقاش همه جن زده بودن؟ خارجی ها، ترامپ، دیگران نگاه میکنن هر کدوم یه سگ دارن. هر کی منحرف اخلاقی میشه نگاه دقت کردید یه سگ میخره میذاره تو خونه. اگه یکم تحقیق میکردی بعد زر میذاری میفهمیدی که علاوه بر ترامپ ارباب پوتینتون هم سگ داره. سریع بگو غلط کردم، چون اون اگه بفهمه بهش گفتین منحرف اخلاقی همین ته استکانی هم که دریای خزر براتون گذاشتن پس میگیره. تو فیلم های آمریکایی از اول تا آخر شما میبینید شت سن اف بیچ فلان، حالا بقیه فوشاش که دیگه نمیگم. متأسفانه اینا رو آوردن تو فیلم های ایرانی ما. پلیس مثلا گیر میکنه نمیتونه، مجرم میگه لعنتی اینا جنخیزه، جن میاره. فوش اگه باعث جذب اجنه میشه که پس با این حساب تاکسی‌های داخل ایران جنخیزترین نقاط جهان باید باشن. بس که صبح تا شب مردم توش دارن به اول و آخرتون فوش و دریوری میدن. خصوصا درباره خانم ها این نکته خیلی حساسه، خانم ها توجه بکنن. سوء ظن خانم ها به شوهرانشون یکی از موارد قوی حضور اجنه در خانه است. عین واقعیت. مثلا اگه مدتی حس میکنید شوهرتون به طرز مشکوکی هر روز با جناقش میره استخر و آخر شب خسته و کوفته و با پاهای پرانتزی برمیگرده خونه، نگران نباشید، شاید دوتایی با هم میرن مراسم جنگیری. یعنی به جوری خانم به ذهنت نفوذ میکنه که شک بکنی به آقات. خب حق دارن خانم‌ها شک کنن بهتون. شما رو ولتون کنن خود اجنه رو میگیرید سیغه میکنید. ازدواج با اجنه واقعیت دارد؟ واقعیت داره دوستان، این امکانش هست. چیز عجیبی نیست واقعا. با این قیمت کرایه تالار و ماشین عروس و آینه شمدون و جایزیه و مهریه و شام و رهن خونه، به زودی اینکه یه آدمیزاد بتونه با یه آدمیزاد دیگه ازدواج کنه خیلی غیر ممکن تر خواهد بود. ازدواج با اجنه احتمالاً راحت تره. اونا به یه حموم متروکه قدیمی هم راضی ان واسه شروع زندگی. فقط احتمالاً هزینه میکاپشون یکم زیاد بشه. از لحاظ علمی هم مشکل نداره ما جن رو خوب بشناسیم. بله. علم شاید یه روزی به جایی برسه که ما بتونیم موجودات ماورای طبیعه رو هم بشناسیم. ولی محاله بتونیم اون انسان حشری دائم التحریکی که از سوراخ جن هم نمیگذره رو درک کنیم و بفهمیم چی تو مغزش میگذره. فرزندی هم ممکنه متولد بشه. امکانش هست. بله. دیگه کم کم فانتزیا و فتیشای اینا داره از ژانر جنسی خارج میشه و میره تو ژانر وحشت. از کودک همسری و چند همسری رد شدن اومدن سراغ جن همسری. به زودی احتمالاً باید شاهد گزارشاتی مبنی بر شوخی‌ها و آزارهای جنسی اجنه بدحجاب از سوی اراذل ارزشی باشیم. جون چه سم پاشنه بلندی. عروس ننم میشی یا بگم بسم الله؟ توی ادارات آمریکا یک عمل زشتی مرسوم شده بود. مردان کارمند یه خانم کارمند رو مینداختن وسط، لباساشو در می آوردن. شوخی جنسی. آمریکا؟ آره بابا، تو آمریکا اصلا همه اداره ها یه بخش دارن به اسم امور مالی. اونجا کارمندا بعد از نهار جمع میشن دور هم و شروع میکنن به بمال. یه خانم میره پیگیری میکنه، اسم این رو میذاره آزار جنسی. این خارجیان واقعا بی جنبن ها. بابا این چیزایی که شما بهشون میگید آزار جنسی و شوخی جنسی، اینجا توی ایران یه باجناق بازی ساده محسوب میشه. این همون خاله بازی و دکتر بازی دوران بچگیمون. بعضی‌ها میگن شما آمریکا ستیزی میکنید. من میگم آمریکا اسلام ستیزی و ایران ستیزی میکنه. نه بابا، شما که آمریکا ستیز نیستین. شما فقط یه کوچولو کل جهان به جز چین و روسیه و عراق و فلسطین و سوریه ستیزید. قصد تفاعل نگرفتم، ولی همینطور باز کردم اومد. خوش باش که ظالم نبرد راه به منزل. انشالله رژیم صهیونیستی تمام خواهد شد.
والا از اون موقعی که تو این فالو گرفتی علاوه بر خودت نصف دوست و رفیقا و همکارات هم تموم شدن، ولی اونا هنوز که هنوزه سفت و سخت سر جاشون نشستن. که حزب الله رو خالی نخواهد کرد، همونطور که در پیام آقا هم بود. اسلامی صحبت نمی‌کنه. ایشون می‌پرسه جمهوری اسلامی کجاست؟ خیلی خوب، از مترجم ممنونم. خیلی خوب و زهر مار. چرا خودتو میزنی به اون راه؟ چرا میپری وسط حرف یارو؟ چرا جوابشو نمیدی؟ داره میپرسه کجایین؟ بگو دیگه. بگو ما سر چهارراه ولیعصر و میدون انقلاب وایسادیم داریم به شال روسری مردم خودمون گیر میدیم. این پیامک‌های کشف حجابو که بفرستیم و چند تا جوونو که کتک بزنیم، بعدش ان شاءالله سر فرصت یه سر به شما میزنیم. صدای هیدر هیدر در جای جای خیابون‌های تهران و همه شهرهای ایران بلنده. مرض بابا، مگه شما عزادار نیستی؟ پس این کونقر دادنه واسه چیه؟ تا 4 تا موشک میزنن یه جوری میریزید تو خیابون خوشحالی میکنید انگار تیم ملی قهرمان شده. الان خوشحالید که بوی جنگ میاد؟ 7 اکتبر یادتون رفته که شب ریختی تو خیابون شیرینی دادین؟ از اون روز هفته‌ای یه بار دارید خرما و حلوا خیرات میکنید. کجا دنبال سوژه میگردید؟ هالیوود نگاه کن، کیف کن، لذت ببر. هالیوود؟ والا این رقص و پایکوبی خیابونی که شما راه انداختید نمونهش فقط تو فیلم‌های درجه 3 بالیوود دیده میشه. من فقط نگران پایان فیلمتونم که چه بلایی قرار سر شخصیت اصلی بیاد. البته اگر تا زمانی که این برنامه پخش میشه فیلم تموم نشده باشه. و ما شادیم. خورده ای جونم خورده. خورده؟ کامل خورده؟ تا آخر؟ راجع به عملکرد باجناق در تخت خواب داری حرف میزنی یا حمله نظامیتون؟ اوه تلفات ناشی از خوشحالی پس از جنگتون از تلفات خود جنگتون بیشتر شد که. نمیدونید چقدر حال ما خوبه، چقدر داریم لذت میبریم از این تصاویر زیبایی که دوستانم پخش میکنن. لحظه های اصابت رو ببینید. اینا کجاست؟ پیکاسو بیاد این صحنه ها رو رقم بزنه. پیکاسو که نه، ولی داوینچی اگه می اومد و مونالیزا رو با خودش می آورد و وضعیت اتاق فرماندهی عملیاتتون رو میدید حتما یک قهقهه ژوکند نقاشی میکرد و میرفت. ماشاءالله لا حول ولا قوة الا بالله. خیلی ماشاءالله داره. رفت یکی دیگه رفت. این صحنه ها چقدر آشنا و خاطر انگیزه. جوونی کجایی که یادت بخیر. ما بچه بودیم تو محلمون یه حسن کفترباز داشتیم. کفتراشو همینجوری ول میداد تو هوا، ذوق میکرد براشون. البته کفترهای اون خیلی خطرناکتر بودن و با چلقوزاشون خسارات خیلی زیادتری رو میتونستن به محیط اطراف وارد کنن. نتانیاهو من فکر میکنم که ایشون فکر کرده ما شنگول و منگولیم که ایشون هم زکی شنگول و منگول که خوبه، فقط حواستون باشه که داستانتون شبیه به پتروس نشه، چون این سوراخی که دارید هی توش انگشت میکنید نه سوراخ سده نه سوراخ باجناقتون. جون و زندگی تک تک مردم کشورمونه. از ما گفتم بود. شادی خانم چطوری تو؟ خوبی؟ قربون من خوبم، ولی دیدم یه ذره ناراحت ایستادی. تو پشم اینجا از با اجازهتون. حالا بیام با اسپری اینجوری تو سر و صورت من بچه‌ها خاموش کنم. آی کمرم نه واقعا یکم ناراحتم وایسادم. با بدبختی وایسادم اینجا. این چی بستی؟ این چیز بذار خاموشش کنم. مثلا راستی چرا خاموشش نکردم من این؟ ای بابا وایسا. چی شده؟ کمر بابا کمربند. چرا خب؟ وضعیت کمر منو که میدونی. من واقعا یعنی با یعنی از چون اگر میگفتم آقا کمرم الان من توی وضعیتی که با این وضعیت بعد میومدم برنامه رو اجرا بکنم و برنامه رو کنسل میکردیم. نه
این الان وطن فرو شکست. من میدونستم این با خودشونه، این با خودشون. من از اول میدونستم این کمرش هم الکی زده، این بمبای سنگر شکن این چون خودش هم با اوناس احتمالاً خورده تو کمر این و این بمبای سنگر شکن باعث کمر شکنه. آره دیگه کمر شکن هم شده دیگه. نه حالا واقعا چی شده؟ خب ببین دیگه چی شده؟ دلیلش همون بمبای سنگر شکنه. چی؟ دلیلش همونه ولی نه خودش. موج انفجارش تقریبا میشه گفت تا تمام شهرهای ایران و تمام جاهایی که ایرانی‌ها هستن رسیده بود و تبدیل شده بود به موج قر و بشکن. یعنی همه در حال رقصیدن و قر دادن بودن و اینا. منم خب به هر حال یعنی از فرط قر دادن اینجوری شده. خیلی هم محکم ندادم یعنی قره رو، یعنی خیلی بلند شدم، هنوز حرکت اولی دومی رو نکرده بودم که چرا مگه قر نمیدی تو بابا؟ همه قر میدیم ما راحت قرامون ببین. نه خب من بدنم ببین چجوری قر دادی؟ اینجوری قر دادی یا اینجوری قر دادی با کمر؟ نه اینجوری بود. اینجوری آره این بود. آره این بود که این باعث آره خب این مشکل من اینجا بود که مثلا نگه می‌داری. ببین قراتو نگه می‌داری دفعه همچین موقعیتی که پیش میاد یه همه رو می‌ریزی اون وسط. بعد بریزم هر روز بعد بریزم خورد بعد یه مقدار قر بریزم که مثلا به خصوص الان در این ایام بهتره که بدن آماده باشه کلا اینجوری بهتره. ولی خب این اتاق فرمونشون یعنی عملیات اصلا خیلی برای چی؟ خیلی بامزه. اعلام کرد تعداد موشکایی که با موفقیت به مقصد رسیده عبارتند از 200 فروند موشکی که شلیک شد موفق بود الحمدلله. فهمیدیم دیگه. از 200 از چی موفق بود؟ یعنی بالاخره چند تاش موفق؟ مهم این نیست که چند تاش موفق بوده. مهم اینه که تونست. این که فکر میکنن مخاطب نمیفهمه که این داره میگه از 200 تا فروند موشکی که شلیک کردیم فقط موفق بوده. اینو فکر نمی‌کنن خب بابا حداقل فقطش هم برداریم اینش هم برداریم یه خورده چیزش بکنیم درستش بکنیم بوق بذاریم مثلا روش بگیم نمی‌خواستیم بفهمیم چند تاش موفق بوده. حالا چی شده اون موفقیت؟ 2 تاش موفق بوده. بعد حاصلش چی بوده؟ این موفقیت میتونی بگی چی بوده دقیقاً؟ حاصل الان میگه دیگه الان حاصلش خیلی چیز بوده. یک حاصل خوبی داشته. همه این به اصطلاح اینایی که بافته بودن همه به هم ریخت. چی بافته بودن؟ هر چی بافته بودن، شورت، تنبون، شالگردن، کلاه، دست، هر چی بافته بودن چیز شد، به هم ریخت. اینا اومدن نخشو کشیدن همینجوری بستن سر یکی از این موشکا فرستادن تمام لباسا و شالگردنا و اینا همش تموم شده رفته اینجوری. خیلی موفق. ببین اینقدر منو تکون نده کمرم گرفت باز دوباره. چرا مثلا من چیزی تعریف نکنم؟ منو ول کنید. با موفقیتشون بزرگ بوده باشه ولی در ادامه برنامه شما راحت بشین اونجا ریلکس صاف بشین. واقعا کمرم گرفت بچه‌ها. همراه ما باشید. خب شادی خانم امروز حالا من با این وضعیت کمر مهمونم کم نداریم بعد بلندشم همش پذیرایی کنم با این وضعیت کمر. نه شما بشین فقط بگو برنامه جدید چیه؟ چون فکر می‌کنم یه برنامه جدید و باحال تدارک دیدیم که حالا بعضی قسمتاش توی برنامه ما پخش میشه ولی توضیحات بیشترش حالا مهمون برنامه که قراره الان ارتباط برقرار بشه توضیحاتش رو ایشون میدن. عالی. تارا گرامی. تارای خودمون جان. تارا جون سلام عزیزم. صدای ما رو میشنوی؟ سلام سینا جون. سلام شادی جون. سلام عزیزم. خوشحالم میبینمتون. برنامه جدیدتون مبارک. خوبی؟ فدای تو. آره قربونت ما خوبیم. تو چطوری؟ عالی. تو چطوری؟ همه چی خوبه؟ مامان بودن چه جوریه؟ اوضاع چه جوریه بچه؟ خوبم مرسی. دیگه مشغول بچه داری. بچه داری هم خب خیلی تجربه شیرینیه، خیلی خوبه، پسرم خیلی ماهه ولی خب سختم هست دیگه. آره خب ولی از برنامه جدیده. برنامه جدید چه جوریه؟ چیه این داستانش چیه؟ اینو واسمون بگو. بله من یه برنامه جدید دارم و همونطور که خیلی خوب میدونی سینا جون چون 17,000 تا وایس نوت توی واتساپ برات فرستادم 17,800 تا این شو اسمش از فضولی و جریانش اینه که میرم خونه هنرمندای مختلف ایرانی و فضولی میکنم توی کمدشون نگاه میکنم توی یخچالشون نگاه میکنم و در ضمن خیلی سوالای شخصی ازشون میکنم و این سوالایی هستن که واقعا از این هنرمندا پرسیده شده از قبل باشون حرف میزنم هماهنگ میکنم و سوالایی که مردم واقعا ازشون میپرسن و ازشون میپرسن و دلیلی که این کارو میکنم اینه که بکنم با اینکه
یه جورایی فضولی توی فرهنگ ماست و میتونه خیلی فان باشه. در ضمن یه چیزایی هستن که خب شاید بهتره که نپرسیم و نگیم به آدمایی که یاد گرفتی شادی جان؟ ما باید نپرسیم. حالا کجا پخش میشه؟ مال کجا هست؟ چه جوریه؟ این برنامه توی یوتیوب منه. یوتیوب منم هست تارا گرامی 9 تارا گرامی 9 و خب تو اینستاگرامم هم همه چی رو میشه پیدا کرد. اینستاگرامم هم هست @taragrami. خب عالیه. یه قسمتشو نشونمون بده دیگه. یه قسمتی رو برامون آوردی حداقل ببینیم. امروز براتون آوردم یه قسمت فشرده از قسمت اول برنامه ماست. خب با یک خانم فوق العاده که واقعا دوستش دارم و خیلی با هم خندیدیم، شالی زمردی. ببینیم قسمت شالی رو. عالی. سلام دوستان عزیز، من تارا گرامی هستم و ما امروز میخوایم یکی از مهمترین بخشای فرهنگ ایرانی رو با هم تجربه کنیم. فضولی. امروز اومدیم خونه خبرنگار شالی زمردی. چقدر خوشحالم میبینمتون. منم شالی جون عزیزم، یه کادوی کوچیکه اگه میشه الان بازش کنم. خواستیم یه چیز فرهنگی براتون بیاریم. بفرمایید. مرسی. واو. اینه برباد رفته. به آشپزخونه من خوش اومدین. تارا جون لطفاً به اون دست نزنید. جت دارین شما؟ شالی جون شفت کجاست؟ شف؟ خودت؟ بله. مردم شف دارن این روزا؟ اصلا مگه میشه بدون شف 4 تا بچه؟ مهروز جون چی کار میکنه؟ جون خسته است میاد خونه از سر کار. تفلک. منم شوهرم خسته است ولی هر شب شام درست میکنه. حیوانی بهروز جون پیر شده ها. خیلی چیزای رژیمی احساس میکنم توی یخچالت زیاده. چاق شدی و فکر کنم بهتره که بریم از اینجا بیرون. بله. پول دادین واسه اینا؟ من میخواستم سینی برات بیارم. اینقدی هم درست میکنن. کمتر جا میگیرن. ما درازشو دوست داریم. این تراکشی میتونم بهتون بگم که حدود 500 تا قیچی بود توش. سایزت چیه؟ این اکستنشناتت؟ اوی سرم. این که موهای خودته. آره موهای خودم. مگه کسی گفت اکستنشن دارم؟ خوش اومدین به اتاق رختشویی که this is where the magic happens. سایزش چیه؟ نه ولی جدا واقعا چیز حسابیه اینا. فکر کنم چند بودن دونه؟ میخوای از همه چیزای تو خونم بپرسی چندن؟ آره دیگه فضولی. میدونی من به بچه‌م دارم یاد میدم خودش لباس تا کنه. مگه بچت بیبی نیسته؟ چرا 1 سالشه؟ دستاش کار میکنه. بچه‌ها لباسای خودشونو تا میکنن؟ نه. به کمدم خوش اومدین. هم سایزی. اینو بنداز. اینو دیگه باید بدی بره. چرا؟ اینو اگه رژیمو ادامه بدی اینو میتونی بپوشی. انقدر سنگینه میتونی قشنگ بزنی تو سر یکی بکشیش. تفنگ دارین؟ قابل شماره نداره. واقعا؟ آره. بله. مرسی. کدوم عطر رو میزنی؟ شانل. واو گرونه. خیلی گرونه. اون موقع مثل که خیلی ارزون بوده اینجا نه؟ منم خیلی آدم حسابیم. هوست پرژز گات تالنت بودم. بله ما همه میدونیم. آره برای همین اگه باری توی فاکس بود من هستم. سلام به برنامه من خوش اومدین. من اینجا در وان شالی زمردی نشستم. بد نیست نه؟ تا حالا چند نفر این تو بودن؟ ندارم اکستنشن. 4 تا بچه داری اتفاقی اینجا نمیاد. وقتی که به بچه 4 میرسی تارا جون دیگه اهمیت نمیدی. دیگه هر چی هست هر چی هم خورد. چقدر جالب. شاید جون این اصله. ببخشید من میتونم یه لحظه برم درش؟ حتما بفرمایید. من باید الان برم دکتر. ما هم باید بریم. بفرمایید. خوب بود؟ خوش گذشت. لطفاً تو کامنت ها بنویسین که تو برنامه بعدی خونه کی بریم فضولی. مهمون امشب. بگو ببینم. مهمون امشب اصلا ما خودمونم نمیدونیم از کدوم یکی از هنراش بگیم. چطور؟ بازیگری کرده.
موزیسین هست، ترانه میگه، آهنگ میساز. اصلا ما نمیدونیم کدومو معرفی کنیم. ما کلا خودش رو معرفی میکنیم، بیاد خودش به ما بگه. ما بودیم و صدای عشق، اونم توش گنزت سر نوشت. آخه یه شب که من عاشق شدم فرداش دفتر چه خدمت کله کچل زشت با اون تاکسی نارنجیا. شروین نجفیان. حال شما چطوره؟ خب چی؟ کدوم؟ داشتم میشنیدم چی میگفتی. بابا از آشپزی نگو، من آشپزم در است. آشپزی واسط میکنم عالی. مصطفی بادمجون. آره بابا. امشب واسط آشپزی میکنم. چی میخوای بپزی؟ مصطفی بادمجون. آره الان گذاشتم همه چی رو آماده کردم. اصلا نمیدونم چی هست. لاتاریشو برد امشب. یعنی با همین کاری که کرد. نکن این کارو. مصطفی بادمجون کدوم عمو؟ بابا بادمجون. من که نمیدونم. من گفتم حتما یه چیز خوشمزه‌ای که من نخوردم. خوردی؟ آره خوردم. آره. بلدی هم درست بکنی؟ ببین من غذایی که اسمش یه ذره سخته رو از بچگی دوست نداشتم. مثلا میرزا قاسمی میگفتم آقا این میرزا قاسمی چی آدمه، چیزی ترسناکه، نمیدونم یه ذره میترسیدم. ولی مصطفی بادمجون الان یه دفعه اومد ولی واسه درست میکنم. خدایی چه غذایی رو خوب درست میکنی؟ صادقانه بگو. تعریف آبگوشت خوب درست میکنم. عالیه. یعنی نخود لوبیاش میذارم بار میذارم قشنگ. دیگه سنت ما هم اینه که بعد از برنامه مهمونامون باید برام جدی؟ آره بابا این یه سنت خیلی قدیمی برنامه ماست که ما اینجا آشپزخونه به چه عظمت داریم اینجا. بچه‌ام که می‌بینید تعداد چقدر قشنگ واسه 50 نفر باید غذا درست کنیم. ولی آبگوشت نه، همون مصطفی بادمجون بهتر. ما ترجیح میدیم مصطفی بادمجون. شما شنیده بودید مصطفی بادمجون؟ شما ببینید از خطه شمال دارم، از تمام مناطق کشور دارم. بچه‌های شمال دارین؟ آلو مصطفی شنیدید؟ این بر شنیدید. این کجا آوردید؟ این چیه مصطفی بادمجون؟ گفتم دیگه حالا. خب آخه یه چی من می‌خوام ببینم چی به تو دادن خوردی. نه بگی بشین. همون چلو کباب بگی واسه اون نمیخواد غذا درست کنه. حالا آشپزی رو بذار کنار. این کارهای دیگه تو از کجا به کجا؟ اول از موزیسین بودن، چون اواخر رفتی تو کار موسیقی دیدم عجیب و چقدر عالی و کارا رو ارائه میدیم. کنسرت دیدم میذاری و دیگه خودت بگو. بچه‌ها من هیچ وقت دیدی به بعضی از آدما میگه مثلا از بچگی میدونن میخوان چی کارشن. تا طرف میگه من دیدم رو آسمون یه هواپیمایی داشت رد میشد، تصمیم گرفتم که خلبان بشم. مثلا من همش پیش اومده، یعنی واقعا تصمیم نبوده که موزیک کار بکنم. تو خونه یه سازی بود، همیشه ساز بود تو خونه. خب اینه که من بذاری گیتار دلم می‌خواست بزنم، میزدم یه مقداری هم تو خونه به خاطر اینکه خانواده خودشون علاقه‌مند به موزیک. مامانم عشق گیتار، یه دایی داشتم که تحصیل کرده بود فرانسه بود تو کنسرواتوار و اینا. ما هیچ وقت اینو ندیده بودیم ولی میدونستیم که دایی داریم که خیلی گیتاریست خوبیه، تعریف ازش می‌کردیم. تا بعد همین یه گیتار هم داشتین تو خونه؟ یه گیتار داشتم، گیتاری بود که مال مادرم بود. بعد خلاصه دایی بعد از سالها وقتی مثلا 50 سالش شدش اینا برگشت اومد ایران. یه روز خونه خاله مامانم رفتیم سلام علیکم. سلام دایی. سلام آقا دایی. تو هم گیتار لهجه فرانسوی بود. تو هم گیتار میزنی؟ آره منم یه ذره گیتار میزنم. خلاصه شروع کردیم. خیلی ولی آخرین باری بود که دایی رو دیدی دیگه، چون فکر می‌کنم با اون رفتاری که تو داشتی. داره بارون میباره از ابر پاره پاره، هوا آبی زمین سبز، همه هستی تو قلبم. خونه داره دوباره از تن برگ، عقاقیقت کشیده گلای توی باغچه، لب ایوون رسیده. ما بچه که بودیم خب یادم میاد آقای حسین پناهی تئاتر اون موقع تلویزیون زیاد درست می‌کردن. یک کاری بود گوش بزرگ دیوار. خب استودیو 11 ضبط میاد. استودیو 11 ضبط می‌کردیم. بعد ما هیچی، مثلا نقش من چی بود، ما همه می‌خوابیدیم رو زمین، خواب بودیم، بچه‌های چیز بودیم، خواب بودیم. خدا بیامرزه آقای پناهی هم بود و از اونجا من همیشه بچگی تو استودیو بودم. استودیو 14 استودیو 11. یه برنامه دیگه بود
من نقش پدر خانواده رو بازی میکنم. میاد نه به سنش نمیخوره شادی. شادی که اصلا از همه ما کوچیک‌تره. من احتمالاً مادر بزرگ خانواده بودم اون موقع، ولی یادم نمیاد. چطور یادتون نمیاد؟ تو هم یاد نمیاد سینا؟ حالا یادآوری کنی اشکال نداره، مشکل نداره. بگو یادآوری کن، چون تو برنامه نقش پدر خانواده داشتی بازی می‌کردی. یه برنامه‌ای بود، من مجریش بودم. اول اومدم گفتم پدر مادر عزیز، لطفاً نمیدونم با بچه‌های خودتون درست رفتار بکنید. آفرین. این کارش درسته. مرسی سیام. ما اینجا بچه‌ها همه از هر گوشه استودیو بالاخره یکی به داد ما میرسه که نجاتمون بده. خوبه. نگران رشد شخصیت کودکتون هستین؟ یه کارو حتما باید انجام بدین. به حرفای اون توجه کنید. خیلی خوش اومدید. اتفاقا ما می‌خواستیم بیایم خونه شما. اگه یه خورده دیرتر رسیده بودین ما نبودیم، ولی ما گفته بودیم میخوایم بیایم. آره گفته بودی. به کی گفته بودی؟ تلفن زدیم شماها نبودیم، با سعید جون صحبت کردیم، گفتیم میخوایم بیایم. دیگه برنامه‌های تلویزیون اونجوری بود و تئاتر تئاتر زیاد بود. یکی بود با خدا بیامرزه خانم شیخی، جمیله شیخی بود، مادری در مانویل. یه تئاتری بود که نویسندش ماری جوریکیان راولینگز بود. عجیب اسما رو هم یادم مونده. تو بچه‌ام دادم بگی دیروز چی خوردی یادم نمیاد. آره اسمش یادم. بعد دیگه تو ضمیر ناخودآگاه آره میمونه. یعنی اون چیزایی که تو اون سن مونده تا چیزایی که همین دیروز و پیروز وسط اتفاق افتاده. آره دیدی مسلمان آباد این چیز الکی. واقعا من هنوزم بعداً رفتی تو فیلم‌های بزرگتر و بزرگتر. بعد دیگه دوزر و سگ‌ها بود، دیگه نارونی بود، بعدها هفت ترانه بود، تا اینکه دیگه یه سریالی هم هست که چند وقت پیش دوباره داشت نشون میداد، در چشم باد. در چشم نقشی داشتم پنجلی. کدوم نقش تو خودت بیشتر از همه دوست داشتی؟ حال کردی باش همینجور الکی نگی باز دوباره پیش اومده و من دوست داشتم و همین. بگو دیگه ته دل بگو کدومو بیشتر حال کردی، کدوم مثلا انتخاب می‌کردی دیگه. مثلا وقتی که بهت میدادن فیلمنامه رو میتونستی بگی نه نمیخوام. سوالتون سوال چیزیه، سوال سختی. ولی فکر می‌کنم همون پنجلی توی چیز داره. پنجلی دو تا دوره داره، یه دوره جوونیش، یه دوره یه ذره پیری و ایناست. اون جوونیه به نظرم دوست داشتم نقشش رو. اونو دوست داشتی؟ رحمتی کلام پنجلی. قربون ادبه. حالا گوش بدیم به من. هرچی پول و طلا دارید قایم میکنید، یکی دو تومن بیشتر دم دست نمیذارید، چشتون هم به مال و اموالتون باشه. مامورای نواقصی دروازه‌بونا همه از دم گشت آقا دزدن. مگه حق العبور چقدر میشه؟ واسه گاری و دلیجان 5 قرون، برای هر لنگه بار یه عباسی. اما بیشرفا تا یکی دو تومن نگیرن ولتون نمیکنن. یه خود حوصله کنی بعد اینکه پهلمون قومیان سنگ گرفت بناس پهلمون محمد کپاده بزنه. بگو خب اون وقت پهلمون محمد صادق یکی با سید حسن رزاز گپ بزنه. بگو خب به جمالت دیگه. خب کار تمومه، همونجاست که باید بری خفتشو بگیری و خلاص. بگو خب من اعتماد به نفسم بالا نیستش کلا، یعنی آدمی که مثلا تو جمع زیاد چرا مثلا اداشو مثلا میتونم در بیارم، اگه مثلا یه جایی باشم شلوغ باشه گرم میگیرم، ولی کلا دوست دارم تنها باشم. زیاد مرکز توجه بودن و زیاد دوست ندارم. مثلا همیشه من میگفتم آقا بخون خواننده باش، ولی من داشتم بیسیست باشم، برم اون عقب مثلا بشینم بیس بزنم. مثلا راحت تر بودم با بیس. با بیس راحت تر بودی یا اون عقب نشستن و توی گوشه بودن و تو چشم نبودن؟ تو چشم نبودن اذیتم میکرد. هنوزم میکنه؟ تو چشم بودن ببخشید داره اشتباه گفتم. آره دیگه یه روحیه آدمه دیگه. خب من میگم تغییر کرده. خب مثلا من خودم هم آدم خجالتی هستم. خب ببین دیگه ممکنه به نظر به خاطر کار، آره دیگه، به خاطر کار تو مجبوری وقتی که میری مثلا سر یه کاری، میری سر فیلم یا وقتی مثلا خواننده‌ای جلو وایسادی بقیه بند پشت، باید صفر وایسی کار چیز بکنی، حواستو جمع بکنی، یه انرژی خوبی به همه بدی. ولی کلا اگه بخوام انتخاب کنم، آره یه ذره چیزم ترجیح میدم که کارم یه چیزی مثلا مثلا رفتم من آهنگسازی خوندم دوباره. وقتی بروکسل بودم رفتم رویال کنسرواتوار درس خوندم. بارکالله. حالا اجازه بده یه سر بریم به اتاق فرمان. در ادامه برنامه باز هم در خدمت شروین عزیز و باقی دوستان خواهیم بود.
خدمت شروین عزیز با موهای قشنگش. همین الان آخه مجذوب موهای خودش شد. خودش رو یه دفعه دید. یک لحظه یه چشم دفعه نمیبینه درست. حالا من مجذوب جورابت شدم. جوراب سینا رو من مجذوبش شدم. بابا جورابت رو ببین. رقابت جورابی داریم. همه کلکسیون کفش دارن، چیزای ساعت دارن، من جوراب کم هزینم. منم همینجورم. فکر کنم دلیل قطع شدن این سیما و اینا این گربه‌های سیاه جوراب میرن بالا. آره. چی شد که اومدی اصلا بلژیک؟ تو که تو ایران داشتی کار می‌کردی و خوب بود همه چی. من البته بلژیک نمیدم. من اول اومدم هلند، یه 5 سال هلند بودم. چرا اصلا اومدی از ایران بیرون؟ اگه یه آخرین کاری که کردم با آقای قبادی بود، کسی از گربه‌های ایرانی خبر نداره. بله. یه کار زیرزمینی بود که من اونجا بند نداشتم، با یه گیتار می‌زدم، به بچه‌ها درس میدادم. یه مدرسه کوی همه بندای دیگه یه چیز داشتن، یه بندی داشتن که اگه یاد بشه تو فیلم همه میرفتن بهشون سر میزدن، یه گزارشی از اینا تهیه می‌شد. آره بودن. فیلم بودن. البته قرار بود اول این کار کاملا داکیومنتری باشه، مستند باشه، ولی بعد عوض شد و یه داستانی هم بهش اضافه شد. بعد دیگه من برای اوپنینگ یه فستیوالی با بهمن قبادی با هم اومدیم رفتیم، همون مال 12 سال 13 14 سال پیشه اومدیم هلند و اون فستیوال رو بودیم. بعد من سال 2000 هم قبلا اومدم هلند، سال 2005 هم اومده بودم فرانسه و هلند اومدم. یه سری دوستای خیلی صمیمی دارم، بچهای جنوبن، بعد شما نباشن عالی، بچهای مشتی، دوستای خیلی صمیمی، من موزیسینای خیلی خوبی هم هستن. البته فکر کنم بشناسینش، یکیشون محمد عبادیه. آره موزیسین خیلی خوبیه. خلاصه من به عشق اینکه بیام محمد رو ببینم همیشه میومدم بیرون دیگه. این سری که اومدم دیگه موندگار شدم. بعدم اومدم بلژیک، اومدم برای درس خوندن. اومدم بلژیک و کنسرواتوار. دوست داری خارج از ایران فعالیت کردن یا هنوز دلت؟ ببین به هر حال دلمون اونجاست دیگه. دل اونجاست. اینو کارش نمیشه کرد. یعنی بعد از اون فیلم مجبور شدی بیای یا دلت خواست بیای؟ نه دلم خواست، میتونستم برگردم. میتونستی برگردی. یعنی اون فیلم مشکلی؟ نه مشکلی چیزی نداشتش فیلم، چون بقیه بچه‌ها ایرانن. آره. من کیم؟ یه در به در گم شده یه محله ها، پشت پا خورده ترین صدای شهر بی صدا. از کجا؟ جنوب شهر، اونجا که بن‌بسته نفس. پس تو از قبل قصدت این بود که تحصیل موسیقی؟ من آره دیگه هنرستان موسیقی درس خوندم، ویولن آلتو زدم و بعدش دیگه یه ارکستر سمفونیکی بود، ارکستر سمفونیک فرنگسرای بهمن. خیلی موزیسینا ما جذب اونجا شدیم. کشتارگاه بود. آره دیگه. کشتارگاه که بعداً کردن ببعی بهش میگفتن. حالا بهش میگن شهید ببعی. اولین جشنواره موسیقی هم فکر می‌کنم آفرین اونجا برگزار شد. من سال 75 بود درسته؟ آره فکر می‌کنم. من اونجا 3 تا بند می‌زدم. مثلا میگم دیگه بلا تکلیفی یه ذره با این بزنی که با یکی بیس می‌زدم، با یکی اینجوری. الان که بیرون از ایرانی کدوم یکی از رشته‌ها رو می‌خوای ادامه بدی؟ برنامه آینده چیه؟ پروژه چیه؟ می‌خوای وارد کدوم هیته بشی؟ چون از قرار میگم ببین الان دیگه من راحتش کردم، پروداکشن خونه، تولید تو خونه دیگه. الانم با این امکاناتی که هست واقعا میشه تو خونه همه کار تولید بکنی. بعدم چون کنسرواتوار درس خوندم با این موزیسینای جدید، من با کسایی درس خوندم 22 سالشون بود اون موقع، همه جوان بودن، مثلا سر کلاس سر صدا می‌کردم آقا تو پیش کسوت بود. آره ولی من خودم خیلی شیطون بودم زمان هنرستان. آره یعنی بعدن که همکار شدم با معلمای خودمون توی آموزشگاه‌ها وقتی کار می‌کردیم، هر وقت من می‌دیدم گفتم وای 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 اینو خیلی اذیت می‌کرد. آره خیلی اذیت آزارم زیاد بود. بعدن ولی میگم کنسرواتوار با این بچه‌های جوان بودیم. خلاصه اینه که تو خونه که تولید می‌کنم هر وقت سازی بخوام چیزی بخوایم ضبط کنیم خب خیلی راحته، تماس میگیریم میان و خونه ضبط میکنیم، حالا اگه لازم باشه استودیو میریم. پروداکشن راحت دوست دارم، کار پروداکشن رو. خب خیلی خوبه. بالاخره فیلم و سینما مگه پیش بیاد باز انجام میدی؟ پیشنهاد شد اتفاقا همین اومدم لندن یه 5-6 نه بیشتر 10 سال پیش این دوره بود، یه کاری بود اومدم آدیشن دادم برای اون کار و خیلی هم
خوب پیش رفت همه چیز ولی در نهایت تصمیم گرفتم که کار موزیک رو ادامه بدی. آره یعنی نرفتم سر این فیلمه به خاطر اینکه فیلمه یه شرایطش یه جوری بود که زنگ زدم به عمو رسول گفتم چیکار کنم؟ گفت عمو جان نکن چون که ببین من همه فامیلای من ایرانن و من دوست دارم که برم ایران برگردم. چند آخرین باری که رفتی ایران کی بوده؟ 2 سال پیش بود. خب کی میخوای بری حالا؟ 4-5 سال دیگه احتمالاً. 4-5 سال این دفعه دیگه فکر کنم وایسیم ببینیم چی میشه دیگه. حالا فعلا پس فیلم‌ها رو بازی کن. آره حیف این همه استعداد و توانایی. اول من تو رو ببینم عزیز دلم. بعد از اینکه منو دیدی دو تایی با هم دیگه میریم یه چیزی میخوریم اون مسما بادن که گفتی رو و بعد میریم فیلم بازی میکنیم. آره والا. ولی قبل از همه اینها تو باید اون اجرای فوق‌العاده‌ای که از سر ظهر به ما داری وعده‌اش رو میدی آره الان اینجا اجرا کنی دیگه. الان یعنی وقت اجراست. چشم. حالا ببینیم آقای خجالتی چجوری از پشت صحنه اومده جلوی آره دیگه اون آدم خجالتی که وای میستاده اون پشت بیس میزده گوشه استیج و نمیخواسته جلو باشه الان این جلو این بچهای بند ما که همشون بابا اینا خیلی کارشون درسته. اینا خیلی کارشون درسته. من به خاطر اینکه بنده خودمون نمیگم تکشون کارشون درسته ولی کار شما هم خیلی درسته. آره ما منتظریم که اجرای شما رو ببینیم. تشویق کنید که خدمت شیرین عزیز باشید. من کیم؟ یه در به در گم شده ی محله ها پشت پا خورده ترین صدای شهر بی صدا از کجا؟ جنوب شهر اونجا که بن‌بست نفس اونجا که خواب و خیال زندونی میشه تو قفس وسط یه زب درم خونه به دوش و خسته توی 4 راهی که از 4 طرف بن‌بسته وسط یه زب درم خونه به دوش و خسته توی 4 راهی که از 4 طرف بن‌بسته من کیم؟ یه پاپتی پر از سؤال بی جواب 100 تا جاده رو دیوار نقاشی کردم توی خواب دیوارا قایم شدن اونور پرده های رنگ عمریه که دل خوشیم به این دروغای قشنگ وسط یه زب درم خونه به دوش و خسته توی 4 راهی که از 4 طرف بن‌بسته وسط یه زب درم خونه به دوش و خسته توی 4 راهی که از 4 طرف بن‌بسته خود من اینجا رو ساختم دیواراش کار منن رنگا رو پاک میکنم ببین که نره میزنم خود من دیوارای زندونم رو ساختم آره من خودم رو توی 4 دیواری انداختم آره من کیم؟ وسط یه زب درم
مرادی. دمت گرم واقعا. شیرین عزیز. خیلی خوب. خیلی عالی. واقعا ممنون. خب شادی خانم رسیدیم به پایان برنامه این هفته. امیدواریم این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. بچه‌ها نرید وایسید، من خداحافظی نکردم. بچه‌ها راه افتادن برن. به پایان برنامه رسیدیم. این برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید روی یوتیوب MBC میتونید برنامه رو به صورت کامل نگاه بکنید و تلگرام، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام MBC هم تیکه تیکه برنامه رو پست میکنه. کانال یوتیوب منم ویدیوهای مربوط به خودشو داره که برین نگاه کنید. برین یه چیز جالبی هست که خوشحال میشین اصلا اونجا برین لذت میبرید. و پست مربوط به برنامه امشب رو هم اگه نظری دارید زیر همین این پستی که میذاریم نظر بدید، زیر جای دیگه نظر ندید. و دیگه همین ها. ممنون. بله. اینستاگرام شادی خانم و اینستاگرام بنده. خیلی بهم برمیخواد. قربونتون برم. شب